سه تا از بهترین، جذابترین و خفنترین فیلم های پس آخرالزمانی رو میخوام تو این ویدیو بهتون معرفی کنم. فیلم اول فیلم برفشکن یا قطار یخشکن هم بهش میگن که حتما بهتون توصیه میکنم. علاقه‌مند به هر ژانری هستید این فیلم فوق‌العاده رو حتما ببینید. ژان اکشن، علمی تخیلی، درام. مدت فیلم 126 دقیقه. محصول کشور جمهوری چک، کره جنوبی. سال ساخت 2013. این فیلم به کارگردانی بونگ جوهو 35 بار برنده جایزه و 108 بار هم نامزد دریافت جایزه شده و با استقبال بی‌نظیر تماشاگران در سراسر دنیا مواجه بوده و نقدهای مثبت زیادی رو از طرف منتقدین و تماشاگران دریافت کرده. داستان این فیلم بر اساس کتابی به همین نام ساخته شده. این فیلم در سال 2014 نامزد دریافت جایزه بهترین فیلم اکشن و ماجراجویانه سال از نگاه آکادمی فیلم آمریکا شد. این فیلم به عنوان یکی از گرانترین تولیدات کره جنوبی شناخته شده. در ضمن این فیلم نسخه دوبله شده هم داره. تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم سینمایی در کشور اتریش انجام شده. امتیاز این فیلم در IMDb 7.1/10، امتیاز منتقدین 84 و میزان رضایت از این فیلم 93%. رده سنیش هم بالای 17 ساله. داستان فیلم در آینده اتفاق میفته، در سال 2031، در دورانی که بخش زیادی از جمعیت انسانها بر اثر تغییرات شدید آب و هوایی از بین میرن و عصر یخبندان در سراسر زمین اتفاق میفته، به طوری که زندگی بشر کاملا غیر ممکن میشه. و همه این اتفاقات وقتی میفته که یک آزمایش برای تغییر آب و هوای زمین شکست میخوره و تمام حیات زمین بر اثر این آزمایش از بین میره و تنها انسانهای محدودی بازمانده زنده میمونن و این نجات یافتگان سوار قطاری غول‌پیکر میشن به اسم اسنوپیرسر که قطار برفشکنیه که به مدت 17 سال دور دنیا بدون توقف در حال حرکت و بازماندگان انسانی تنها داخل این قطاره که میتونن به زندگی خودشون ادامه بدن و خارج از این قطار هیچ زندگی وجود نداره و همه جا پوشیده از برف و یخه. این قطار به شکلی ساخته شده که سازندش اونو به شکل یک شهر کامل ساخته که تمام امکانات رو داره و به ترتیب قسمت‌های جلویی قطار متعلق به افراد ثروتمنده و قسمت‌های وسط قطار مال انسان‌هایی با سطح مالی متوسط و قسمت انتهایی هم متعلق به انسان‌های فقیر و بیچاره است که در شرایط بسیار سخت و طاقت فرسایی زندگی می‌کنند. اونا از غذای کافی و امکانات رفاهی محرومن و برای زنده موندن مجبور به کار طاقت فرسا هستن. این قطار دقیقاً زندگی الان بشریت رو کاملاً به تصویر میکشه و اختلاف طبقاتی و اقتصادی و ظلم‌هایی که از قشر ضعیف میشه رو به تصویر میکشه و اینکه یه عده هستن که تمام وقایع رو برای انسان‌ها برنامه‌ریزی میکنن و حتی کنترل جمعیت هم به دست اوناست. حالا سرنشینان فقیر با توجه به ظلم‌های فراوانی که بهشون میشه به رهبری یکی از اعضای خودشون به فکر شورش و انقلاب میافتن و تلاش میکنن وقت خودشون رو برای بقا افزایش بدن و به قسمت‌های جلویی قطار برسن و هدفشون هم اینه که به قسمت موتور قطار برسن و کاملا اختیار و تسلط بر قطار رو به دست بگیرن. اما غافلن از اینکه حتی شورش و انقلابشون هم از قبل برنامه‌ریزی شده و تنها به خاطر کنترل جمعیته. ادامه این فیلم بسیار زیبا و پرمعنا رو خودتون برید ببینید که ذهنتون رو کاملا درگیر میکنه و خیلی از واقعیت‌های زندگی رو براتون آشکار میکنه و تا مدت‌ها توی ذهنتون میمونه. و اما فیلم دوم فیلم کتاب ایلای، ژان اکشن درام ماجراجویی هیجان انگیز. مدت فیلم 118 دقیقه. محصول کشور آمریکا. سال ساخت 2010. این فیلم به کارگردانی آلن هیوز و آلبرت هیوز 3 بار برنده جایزه و 16 بار هم نامزد دریافت جایزه شده. داستان این فیلم در آخرالزمان رخ میده. بازیگر نقش اول این فیلم کسی نیست جز دنزل واشنگتن که همه میشناسیدش. تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم سینمایی در نیومکزیکوی آمریکا انجام شده. امتیاز این فیلم در IMDb 6.8/10، امتیاز منتقدین 53، میزان رضایت از این فیلم 90% و رده سنیش هم بالای 17 ساله. داستان این فیلم در آینده‌ای نچندان دور اتفاق میفته. 30 سال بعد از جنگ هسته‌ای و نابود شدن تمدن، زمانی که زمین به بیابان متروکه
و ویرانگاهی تبدیل شده و تنها عده کمی از انسانها تونستن از دنیای قدیم جون سالم به در ببرن. بقیه انسانها همه در دنیای جدید به دنیا اومدن و همشون کاملا بیسوادن و در این میان یک دلاور و قهرمان تلاش میکنه تا با حفظ کتاب مقدس که اسرار زندگی بشریت رو در خودش جای داده به تنهایی و با پای پیاده عازم نواحی غربی آمریکا بشه تا بتونه با حفظ این کتاب و گسترشش و چاپش زندگی بشریت رو نجات بده. این تنها نسخه از کتاب مقدسه که بعد از آخرالزمان به جای مونده. در این بین کارنگی شخصیت منفی این داستانه که کنترل منطقه‌ای رو به دست گرفته و به دنبال به دست آوردن آخرین نسخه کتاب مقدسه تا به وسیله اون بتونه بر مردم دنیا سیطره پیدا کنه و بتونه حکومت کل دنیا رو به دست بگیره. کارنگی در دنیای قدیم هم زندگی کرده و باسواده و میخواد از بیسوادی و نادان بودن مردم سوء استفاده کنه و خودشو آدمی که لایق حاکم بودنه و از طرف خدا اومده جلوه بده تا بتونه کاملا بر دنیا چیره بشه. در ابتدای فیلم دنیای ویران شده و خاکستری رو میبینی که ایلای که بازیگر نقش اول این فیلمه گربه‌ای رو شکار میکنه و اونو کباب میکنه و کمی از غذاشو هم به موش میده که این سکانس از فیلم این تأکیدیه بر این که دنیا داره به پایان میرسه و آخرالزمان داره اتفاق میفته. در روایت دین خودمون هم داریم که چیزهایی که معمول و نرمال اگر معکوس بشه از نشانه های قطعی آخرالزمانه که الان به وضوح این نشانه ها رو خیلی زیاد میبینیم. و در ادامه این فیلم تلاش و مبارزات ایلای رو میبینید که با جون و دل میخواد هر جور که شده از این کتاب مقدس محافظت کنه و درگیری های اونو با افراد کارنگی میبینید که بسیار جذاب و دیدنیه و در ادامه هم یه دختر از آدمای کارنگی باهاش همسفر میشه و به ایلای در حفظ کتاب مقدس بسیار کمک میکنه. و اما فیلم سوم، فیلم روز پس از فردا، ژان اکشن علمی تخیلی ماجراجویی هیجان انگیز، مدت فیلم 122 دقیقه، محصول کشور آمریکا کانادا، سال ساخت 2004. این فیلم به کارگردانی رولاند امریش یک بار برنده جایزه بفتا شده و در مجموع 6 بار برنده جایزه و 12 بار هم نامزد دریافت جایزه شده. تمامی مراحل ضبط و فیلمبرداری از سکانس‌های این فیلم سینمایی در کانادا انجام شده. امتیاز این فیلم در IMDb 6.5 از 10، امتیاز منتقدین 47، میزان رضایت از این فیلم 83% و رده سنیش هم بالای 13 ساله. قبل اینکه بریم سراغ داستان فیلم لطفاً برای حمایت ویدیو رو لایک کنید و اگر عاشق فیلم و سریالید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. و اما داستان فیلم راجع به حوادث جوی کره زمینه و درباره متخصص هواشناسی به اسم جک هاله که به دولت هشدار میده که طی 50 تا 100 سال آینده تغییرات آب و هوایی میتونه منجر به فجایع زیست محیطی و یک عصر یخبندان بر روی زمین بشه. اما حرفای جک مورد تمسخر و بی‌توجهی قرار میگیره تا اینکه چیزی نمیگذره که پیشبینی‌های جک خیلی زودتر از موعودی که جک گفته بود حقیقت پیدا میکنه و طوفان‌های عظیمی سراسر جهان رو در بر میگیره و دولت به مردم مناطق شمالی هشدار میده که هرچه سریعتر به مناطق جنوبی نقل مکان کنن تا بتونن زنده بمونن. که در این بین پسر جک به اسم سم به همراه دوستاش در نیویورک گرفتار طوفان و عصر یخبندان میشن و جک تلاش میکنه با پای پیاده سفری رو آغاز کنه تا بتونه خودش رو به پسرش برسونه و اونو نجات بده. اما این سفر اصلا آسون نیست و خطرات و اتفاقات ناگواری رو براش پیش میاره که بهتره خودتون برید و ادامه این فیلم بسیار جذاب و هیجان انگیز رو ببینید. اگر به این سبک فیلم ها علاقه‌مندید حتما این فیلمی که این بالا براتون میاد رو بهتون پیشنهاد میکنم که حتما ببینید و یه سر هم به پلیلیست فیلم های علمی تخیلی بزنید که لینکش در قسمت دیسکریپشن این ویدیو. خیلی مخلصم، لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیوی بعدی همتون رو به خداوند بزرگ میسپارم.